خیلی خوب. بریم سراغ همه خوبی الان؟ بریم سراغ درس‌های سخت. میخوام از دایرکتیوها استفاده بکنم، همون مثالی که جلسه دوم نوشتم میخوام دوباره بنویسم. ولی میخوام کدام رو ارگانایز بکنم. میخوام با استفاده از کامپوننت ها این کار رو انجام بدم. کی از کامپوننت استفاده میکردیم به جای دایرکتیو؟ نه یه دستکاری بکنیم. کدومشون کامل‌تره؟ برعکس. کدومشون کامل‌تره؟ دایرکتیو. گفتم دایرکتیو ها رو میتونیم بد استفاده بکنیم. انگولار توی نسخه 1.5 برای اینکه بیاد یه خورده ما رو مجبور بکنه که بیست پرکتیس ها رو رعایت بکنیم، کمتر کدوم خرابکاری بکنیم، اومد یه سری محدودیت روی دایرکتیو ها گذاشت، یه چیز جدیدی ساخت به نام کامپوننت. پس کامپوننت در واقع توش رو برید بخونید داره دایرکتیو تعریف میکنه، ولی با یه سری محدودیت بیشتر. خیلی خوب. این قسمت اول داره میگه که کیا از کامپوننت ها استفاده بکنیم، کیا استفاده نکنیم. کیا استفاده بکنیم یعنی چه مزایایی داره، راحت تر تعریف کردنش، در کل سینتکس خلاصه تری داره دیگه، دیفالتش بهتره. یعنی چی؟ یعنی اینکه برای ساخت کامپوننت ریوزبل توی پروژه دیفالت بهتری براش در نظر گرفتن، احتمالی که بخوایم خرابکاری بکنیم کمتره، بیست پرکتیس توش بهتر رعایت شده. جلسه اولیاتون هست گفتم کلا اکثر امسی فریمورک های مقدار زومگوان و این خوبه دیگه. این داره همین کار میکنه، یعنی روی کامپوننت ها اومده خورده محدودیت رو بیشتر کرده برامون. در مورد معماری کامپوننت جلسه قبل صحبت کردم که چه مزایایی داره و قسمت آخرش هم مهمه. اینکه زمانی که با استفاده از کامپوننت دارید برنامه می‌نویسید خیلی راحت‌تر میتونید ریفکتورش بکنید به انگولارجیس 2. چون انگولارجیس 2 کلا چیزی به نام دایرکتیو نداره، فقط مفهومی به نام کامپوننت داره، ولی کامپوننتش فرق داره با این کامپوننتی که اینجا داریم تعریف می‌کنیم. ولی کدش رو خیلی راحت میشه ریفکتور کرد به انگولارجیس 2. که استفاده نکنیم. زمانی که قرار فانکشن پریلینک داشته باشیم، برای دام مانیپیولیشن داشته باشیم یا قرار مالتی المنت داشته باشیم، ما میتونیم دایرکتیوی تعریف کنیم که نستد باشه. یعنی چی؟ یعنی یه تگ توی یه تگ دیگه باشه. یعنی به جای اینکه مثلا بیایم با اتریبیوت بهش مقدار بدیم، میتونیم داخلش ساب دایرکتیو هم تعریف کنیم. یا اینکه زمانی که میخواید دایرکتیوتون با استفاده از روشی به غیر از اسم المنت اعمال بشه، کامپوننت ها فقط با اسم المنت تعریف میشن. هر وقت در کل میخواید کارهای پیچیده انجام بدید به غیر از گرفتن دیتا و بایند کردن و ادیت کردن، اکثرا لازم دارید دایرکتیو بسازید. ولی زمانی که قراره یک کامپوننت ریوزبل بسازید، مثلا پروداکت لیست، نمیدونم پروداکت دیتیل، چیزایی مثل این که بیزینسی هستن میخواید بسازید، ایدئاله که بخواید از کامپوننت استفاده بکنید. کامپوننت ها چه نسخه‌ای از انگولار اضافه شدن بهش؟ 1.5. پس حواستون باشه تو پروژهتون اگه خواستید استفاده بکنید نسخه انگولارجیستون باید 1.5 به بالا باشه. الان فکر می‌کنم 1.5.8 انگولارجیست. خیلی خوب. پس بریم سراغ اینکه همون مثال رو بخوایم با استفاده از کامپوننت ها بنویسیم. من جلسه قبل البته تا حدیشو نوشتم ولی فقط دیتا رو بهش دادیم، پروداکت لیست رو نمایش دادیم. خب من دیتابیس رو بسازم. Update database.
شما هم زمانی که خواستید از این پروژه استفاده بکنید اول مطمئن بشید که البته اینجا هم قرار انجام بدید، اینجا با همین پسورد کار میکنه، ولی اگه تو خونه خواستید کار بکنید مطمئن بشید که اسکیول سرورتون پسورد اس ایش اینجا ست شده باشه. اینجا 1 2 3 4 شما هر چیزی که اونجا دارید رو بهش میدید. اگه پسورد اس ایتون رو نمیدونید به جای این از این دومی استفاده بکنید. خب من اینجا با این اولیه تونستم کار بکنم. خب بیام سراغ دیسیبلش کرد. خب میخوام همون پروژه رو با دوباره بسازم، ساختار فایلش رو میخوام از یه روش دیگه استفاده بکنم. در مورد اگه سرچ بکنید که چه روشی وجود داره برای نامگذاری فایل ها، روش زیادی رو پیدا میکنید. این روشی که من میخوام استفاده بکنم روشی که آقای جان پاپا فکر کنم آره استفاده میکنه ازش. خب یه فولدری میخوام بسازم برای اپلیکیشنم، اسمشو میذارم اپ. یه فایلی هم میذارم اسمشو میذارم app.js. جلوتر در مورد این فایل اپ صحبت میکنم که کم شلوغ میشه، تبدیلش میکنیم به چند تا فایل. یه app.js دارم. من همیشه متغیری تعریف میکردم به نام اپ، از اون اپ جاهای دیگه استفاده میکردم. اینجا میخوام هیچ متغیر گلوبالی تعریف نکنم. خب حالا زمانی که میخواید کدی بنویسید که میخواید مطمئن بشید متغیر گلوبال نداره، جلسه اول در موردش صحبت کردیم. یه ماژول تعریف میکنم، یه فانکشن. این چی بود اسمش؟ این تیپی کدی که نوشتم بهش گفتیم جاوا اسکریپت ماژول دیگه، ماژول پترن بود. میتونم یوز استریکت هم بذارم. این چی بود؟ ماژول پترن همینجوریه. ماژول پترن همینه دیگه، این چیزیه که قبلا نوشتم دیگه. یوز استریکت چیکار می‌کرد؟ ورد میتونستیم. باعث میشد که از متغیری که تعریف نکردم نتونم استفاده بکنم. جاوا اسکریپت اینطوری بود که اگه یه موقعی یه متغیری تعریف می‌کردید به نام مثلا نیم برابر علی، جلوتر میومدید میگفتید که نیم با غلط املایی، مثلا فرض کنید به جای ای گذاشته بودید، به اضافه مساوی یه مقداری بشه یا مساوی یه مقدار دیگه بشه، به جای اون قبلیه رو تعریف کنه میومد یه متغیر جدید تعریف میکرد. یعنی اگه یه متغیری رو ازش استفاده میکردید ولی تعریف نکرده بودید، همون لحظه میومد تعریف میکرد. این باعث میشد که دیباگینگ برنامه‌تون سخت‌تر بشه. پس وقتی توی پروژه واقعی دارید کار میکنید، یه ماژول با یوز استریکت حتما داشته باشید که دیباگینگتون راحت‌تر بشه. و توی اسکریپت ها انگولار رو میذارم این بالا. خب بله. خب من اینو
میذارم توی تول باکس هم، چون تو همه فایل‌ها میخوام داشته باشم. خب angular.module اسمشو میذارم اپ یا هر چیز دیگه که هست و دیپندنسیاش. البته با توجه به چیزایی که جلسه اول یاد گرفتید بهتر بود همینجا window.angular هم پاس میکردم، انگولار رو از اینجا میگرفتم. کسی یادش هست چرا؟ جلسه اولی بهتونه گفتم اگه اسم جیکوئری عوض بشه، یعنی دلار ساین اگه عوض بشه. جلسه اول در مورد این صحبت کردم که چجوری دیپندنسی ها رو میتونید بفرستید. این کارو فعلا نمی‌کنم، ولی احتمالاً توی پروژه‌هاتون اینو می‌بینید که اینجا window.angular رو پاس کردم بهش. اگه یادتون نیست برید مطلب جلسه اول ببینید. فیلم جلسه اول روی وبلاگ هم هست کامل. خب این از این. پس یه اپلیکیشن تعریف کردم، بیام کنترلر تعریف کنم. پس یه فولدری می‌سازم به نام controllers. داخلش یه دونه فایل home controller.js میسازم. بعضی کنترلرش رو کامل بنویسم. من اسمش خلاصه میذارم home controller.js. مثل قبلی اینجا باید چی بنویسم الان؟ دیگه اپ ندارم. angular.module app بعد بگیرمش دیگه. وقتی دیگه بهش مقدار ندم اونو برام میگیره، یادتون هست؟ پس دیگه اینجا بهش مقدار دیپندنسی ها رو نمیدم. دات کنترلر هوم کنترلر و اینجا فانکشنش یه فانکشن باید بهش بدم. اینجا می نویسم کنترلر پایین یه فانکشن تعریف میکنم به نام کنترلر. این نمیشناسی که ماژول استفاده اصلا اسمی ندادم. ننوشتم ور اپ مساوی اگه میدادم هم نمیشه، چون توی ماژول تعریف کردم قرار شده هیچ متغیر گلوبالی تعریف نکنم دیگه. خب اینجا فانکشن کنترلر رو بهش میدم. اگه کانستراکتور فانکشن ترجیح میدم سیشو بزرگ بذارم. خب چرا فانکشنش رو سوا نوشتم؟ اغلب من ترجیح میدم که این بالا فقط من این پترنیه که همه استفاده میکنن، خیلی استفاده میکنن. این کانفیگش رو بالا میذاریم، app.module این دیپندنسیاش این، فانکشنش رو پایین سوا مینویسیم که خلاصه تر باشه، شروع قشنگ باشه. همین. و چون داخل ماژوله خیالم راحته که این به صورت گلوبال تعریف نخواهد شد. و این تو هر چیزی که لازم داشته باشم مینویسم دیگه. var vm برابر this، بعدش دیگه vm مساوی هر چیزی. یه صفحه هم بسازم index.html. برای مدیریت کردن جاوا اسکریپت ها من از ریژن استفاده میکنم. اگه پلاگین وب اسنشیال رو روی ویژوال استودیو نصب داشته باشید، زمانی که بنویسید ریژن و تبو بزنید ریژن براتون میسازم. اینجا اسمشو میذارم JSLib مثلا، که اینجا توش چیزایی مثل لودش، جیکوئری، هر چیزی که انگولاری نیست همه رو اینجا لود میکنم. پس من توی اسکریپتم الان جیکوئری مینو میذارم اینجا، بوت استرپ رو میذارم اینجا، اسمشو بعضیا میذارن JSLib یا جیکوئری پلاگینز. من ترجیح میدم جداشو نکنم اصلا. و لودش هم امروز لازم دارم. پس از ریکوار JS هم استفاده میکنیم.
امروز اگه برسم از یه چیزی مثل require.js استفاده میکنم، چون require.js کار نمیکنه روی Angular.js. install package low dash البته کار میکنه، یعنی ماژول ها رو نمیتونه خودش اینجکت بکنه، مثلا اون یه چیز به مناسب تر ساخته شده. لو دش مین هم میارم اینجا. خوبه؟ اینو دیگه کاری باهاش ندارم. Angular.js هم ایده خوبیه که بیارم همینجا. البته نه. یه ریژنی میسازم، اسمشو میذارم Angular modules. توش خود Angular.js رو به اضافه همه ماژولاش، مثلا ng ریسورس، چیزایی مثل اون که لازم دارم همینجا لود میکنم. پس Angular ریسورس هم میارم همینجا برای این که ریکوست ایجکس بزنم برای ریسورس. اینم میبندم دیگه. یه ریژن دیگه میخوام برای اپ کنترلرز. که اینجا خود حتی اینجا یه اپ ماژول هم میتونستم بسازم، من توی این اپلیکیشن یه ماژول بیشتر ندارم. اگه اپلیکیشن تو چند تا ماژول بود، اپ ماژول هم میتونستید بذارید. توی کنترلرام این کنترلر رو میارم اینجا. خب دیگه احتمالاً چیه لازم دارم ببینید. یه اپ سرویسز لازم دارم. هر چی یاد گرفتید دیگه، اپ دایرکتیوز، اپ کامپوننت، اپ فیلترز، هر چی لازم دارید اینو سوار میتونید کنار هم بذارید. جلوتر یه روشی یاد میگیریم که همه اینا رو دستی لود نکنیم. تا اونجایی که ممکنه لود بکنیم، بقیه‌شون رو دیگه ران تایم لود بکنیم. اپ سرویسز فعلا سرویسی ندارم. ریجن اپ کامپوننتس فعلا یکم خالی. خب این از این. توی HTML ng app برابر بشه با app ng controller home controller as home. تا اینجا سوال داری؟ به طوری نگاه کنید. روتین من از هوم یادم برای اینکه اون بعد دیگه از اسکوپ استفاده نکنیم که دیس مقدار میدادیم و اون مشکل وراثت هم دیگه نداشته باشه دیگه. خب ادامه بدم. حالا من میخوام یه کامپوننت بسازم. کامپوننت رو قبلا ساختم، بس میخوام کدش رو کپی پیست بکنم. میخوام به کامپوننتی بسازم برای نمایش لیست پروداکت ها. پس توی اپ یه فولدری میسازم به نام کامپوننتس. داخل کامپوننتس یه کامپوننتی میخوام بسازم به نام پروداکت لیست و پروداکت لیست.js فایلی هم هستش که قراره ازش استفاده کنم. app angular dot module app. بعدم نمیاد قبلی رو پاک بکنم، این جدیده رو بذارم بجاش. اگر از ریشارپر استفاده میکنید یا فرقی نمیکنه، اگر از ریشارپر استفاده میکنید خیلی راحت میتونید اینو تبدیل به اسنیپت بکنید دیگه، لازم نیست از تول باکس درگش بکنید. یا اگر از ویژوال استودیو استفاده میکنید برای اینکه هی این تیتر کد اپ دات ماژول رو ننویسید یا این تیتر کد بالا رو ننویسید، یه پلاگینی داره ویژوال استودیو، فکر میکنم اسمش اسنیپت منیجر بود فکر کنم. میتونید خیلی راحت این تیتر کدی که ساختید تبدیلش بکنید به اسنیپت. یعنی مثلا بنویسید مثلا اپ کامپوننت AC تابو بزنید این کد رو براتون بخواد تولید بکنه. خب angular.module.component اسم کامپوننت همون میذارم
product list و کامپوننت آرگومان دومش چی بود؟ آبجکت بود. توی این آبجکت تمپلت یا تمپلت URL میخواست، بعدش هم بایندینگز میخواست. مرسی. بایندینگز خب من میخوام یه لیستی از پروداکت ها رو بگیرم و نمایششون بدم. پس توی بایندینگز پروداکتس لازم دارم. من قرار پروداکت ها رو فقط بخونم. پس به جای اینکه از مساوی استفاده بکنم، از علامت کوچیک‌تر استفاده میکنم. این علامت کوچیک‌تر فقط توی انگولار جی اس 1.5 به بعد وجود داره. از اون به قبل نمیتونید استفاده بکنید. یعنی چی؟ یعنی اینکه زمانی که از علامت کوچیک‌تر استفاده میکنید، یعنی اینکه اسکوپ پرنت دیگه اینو واچ نمیکنه. اگه این بار شما متغیر تغییر بدید، پرنتتون متوجه نمیشه. با اینکه هر دو دارن از یک رفرنس استفاده میکنن، با اینکه واقعا آبجکت رو تغییر دادید، این نمیتونه جلوگیری بکنه از تغییر آبجکت، ولی واچ نمیکنه اون بر حداقل در نتیجه پرفورمنسش بهتره. و اگه این ولی چیزی رو تغییر بدید اون نمیبینه، باید اعلام بکنید بهش تغییر رو ببینه. خیلی خب، تمپلت URL مون هم بشه app components product list.html و بیام همین فایل هم بسازم. خب برای اینکه کارم راحت تر بشه، جلسه دوم فکر میکنم کدی که اون موقع نوشتم من میخوام کپی پیست کنم دیگه، اون کدا رو از اول نسازم. پس این تیکه بود دیگه، نه؟ برای نشون دادن پروداکت لیست رو میارم اینجا. فقط این که دیگه فیلتر نمیخوام فعلا، و پروداکتس باید به جاش بنویسم ctrl.product. چرا $sign ctrl؟ چون کامپوننت به صورت پیش‌فرض کنترلر ازش مقدارش هست ctrl. اگه میخواید تغییرش بدید همینجا میتونید بنویسید کنترلر از اون چیزی که میخواید، مثلا اسمشو بذارید x. خب اون موقع اینجا باید بنویسید x.products. من عادت دارم از همون ctrl خودش استفاده میکنم. جلسه قبلی دارم خیلی مشکل داشتم سر این $sign ctrl اشتباهی اون برام ازش استفاده میکردیم. پس بقیه چیزا ظاهرا خوبه. ایمیج URL name price ng کلیک هم فعلا ندارم. توی نیاز به CSS داره کنارش. من برای اینکه بخوام اینو فقط شلوغ‌ترش بکنم یه فایل productlist.css همینجا میسازم. CSS رو سوا میذارم. اگه واقعا CSS اون همین یه مقدار کمه، واقعا بد نیست توی همون کد تمپلیتتون بخواید تگ استایل باز بکنید، تگ استایل باز بکنید همونجا بنویسیدش. ولی اگه بیشتره شاید بخواید جداش بکنید. من اینو جدا کردم که جلوتر بهتون یاد بدم چجوری اینا رو لودش بکنید. خب بریم امتحان کنیم. انتظار دارم الان که بتونم دیتا رو لود بکنم من بتونم نمایش بدم. برای لود کردنش مطمئنا نیاز به سرویس دارم تا بتونه دیتا رو لود بکنه. پس سرویسز اسمشو میذارم product.service
قبلا اسمشو میذاشتم product svc، الان اسم فایلشو گذاشتم product.service.js. .factory. اسم سرویسامو قبلا میذاشتم product svc. توی این پترنی که دارم استفاده میکنم بیا اون svc شو نذار، همون اسم product رو روش بذار. و بعدش هم اینجا یه فانکشن سرویس. دوباره اومدم اینو جدا کردم آوردم کنار که فقط خودم شلوغ‌تر نشه. بچین همون تو بخوام تعریف کنم. توی سرویس هم از ریسورس قرار استفاده بکنم برای فرستادن ریکوست های ایجکس. ریترن اسمشو یه متدی میذارم مثلا به نام all get all load all read all، هرچی اسمشو میذارم all برابر یه فانکشنیه که ریترن میکنه resource API products.query. قبلش که یادم نرفته چون دارم از ریسورس استفاده میکنم برام چیکار کنم؟ مرسی. توی ماژولم بیام اینجا ng ریسورس رو استفاده بکنم. ng ریسورس رو آوردم توی فایل JS. بیام توی فایل ایندکس چیزایی که نیاوردم رو بیارم. توی سرویس هم الان فایل پروداکت سرویس رو میارم. توی کامپوننت هم پروداکت لیست رو میارم. اوضاع خوبه. بیام توی کنترلرم دیتا رو آماده بکنم. پس میگم ور که نه vm دات مثلا پروداکت برابر باشه با اینجا پروداکت رو بیارم بگم پروداکت دات آل. خب و همین بیام توی ایندکس اینجا از کامپوننت هم استفاده بکنم. اسمش بود پروداکت لیست و یه اتریبیوتی داره به نام products که products هم برابر home dot products. این home dot products چی بود؟ همین بود که اینجا تعریف کردم. چون میدونم خیلی کامپیوترم کنده توی products لیست این پروداکت لیست این بالای یه چیزی که بزرگ میذارم مینویسم لودینگ و میگم ng hide زمانی باشه که ctrl.products.resolved. یادتون هستید تو قبلا لودر ساختم با استفاده از resolved چون آبجکتی که داره میاد یه پرامیس بود دیگه، نه اون پرامیس ریزالت داشت داخلش. امیدوارم درس جلسه قبل یادتون باشه وگرنه الان دوست ندارم توی شما باشم چون از همه چیزایی دارم استفاده میکنم که جلسه قبل گفتم. بریم صفحه رو ابتدا میکنیم. این سفر رو اشتباه زدم ببرم. index.html loading
نتورک XHR کار دیگه یه ریکوستی فرستاده پندینگه، یعنی هنوز داره تحت درستی میزنه. چرا کار نکرد؟ چون اصلا یک CSS رو صفحه لود نکردم، بعد بود استرپ و اون فایل CSS هم میآوردم. پس توی ایندکس product.css content bootstrap min bootstrap tem refresh خب تا اینجا سوالی هست؟ میخوای یه بار مرور بکنیم؟ خب یه بار مرور بکنم. اینو من قبلا تا 2 بار نوشتم همین مثالو، فقط این سری پترن فایل ما عوض کردم. یه همه رو ببند. خب. از فایل ایندکس شروع بکنم. فایل ایندکس یه فایل خیلی تکراریه، فقط این که من اینجا اومدم با استفاده از ریژن اسکریپتامو دسته‌بندی کردم. همین، هیچ چیز دیگه توش نداره. توی اپلیکیشن من یه فایل app.js دارم که مثل گذشته است، فقط دورش ماژوله و این که دیگه توی متغیر اپ چیزی نریختم، هر سری مجبورم به جاش بنویسم angular.module_app. توی سرویس هم یه product.service تعریف کردم که هیچ فرقی با قبلا نداره. قبلا می‌نوشتم product.svc، اسم فایلش الان گذاشتم product.service. سینتکسش هم همونه، به جای که بنویسم app.factory به جای app همه جا مجبورم بنویسم angular.module_app. به جای .factory هم که نوشتم سرویسش رو فقط بیرون نوشتم. قبلا سرویس همین تو تعریف می‌کردم. ریسورس گرفتم، متد آل رو براش تعریف کردم، دارم اون ریسورس رو ریترنش میکنم. قبلا یه جلسه کامل در موردش حرف زدم. کنترلرام توی هوم کنترلر مثل قبلی به جای اپ نوشتم angular.module_app کنترلر. فانکشن کنترلرمو بیرون تعریف کردم، فرقش فرق با قبل نداره. ماژول هم که کماکان سر جاش هست. و اینجا از سرویس پروداکت استفاده کردم. این پروداکتی که اینجا گذاشتم هم پروداکت سرویسه. پروداکت سرویس متد آلش استفاده کردم، ریختم توی پروداکت. این پروداکت رو باید بدم به یک کامپوننتی تا نمایشش بده. به خاطر هم یک کامپوننتی تعریف کردم به نام پروداکت لیست. پروداکت لیست یه بایندینگی داره برای پروداکتس، مثلا یه اتریبیوتی هم برای پروداکت داره و یه تمپلت داره. توی صفحه ایندکس پروداکت لیست رو ازش استفاده کردم، به پروداکتس مقدار همون هوم دات پروداکت رو دادم، یعنی همونی که از سرویس خوندم. روشنه؟ اینو من قبلا هم انجام داده بودم. بریم سراغ درس جدید. اینجا خیلی درس جدیدی نداشتم. میخوام یه سبد خریدم بسازم. قبلا سبد خرید اون گوشه بالا داشتیم که وقتی روی اینو اد میکردم اون بالای شماره اضافه میشد، بعد روش که کلیک میکردم این مداری هم باز میشد و نشون میداد لیست رو. بعد میتونستم از اون برم ریموو هم بکنم. Those all documents. هسته این؟ خیلی استراحت کنیم. خب پس یه کامپوننتی میسازم، اسمشو میذارم shopping cart. shopping cart.js. میدونم که نه بذار فعلا فایل الان لازم ندارم فعلا توی فایلش HTML تو تمپلیتش چیز زیادی بنویسم. میتونستم بیام همینجا براش تمپلیت تعریف بکنم، ولی جلوتر قرار فایلش بزرگتر بشه. پس همینجا کنارش یه فایل shopping cart.html هم
کنارش تعریف میکنم. پس الان یه فولدر اینجا دارم، یه فایل شاپینگ کارت HTML داره، یه دونه .js داره. میخوام کامپوننت تعریف کنم. پس دات کامپوننت اسمش هست شاپینگ کارت و اینجا یه آبجکت برای تعریفش تمپلت URL برابر با اپ کامپوننت شاپینگ کارت دات HTML بایندینگز. خب به من بگید تو بایندینگش چی بود؟ شاپینگ کارت چی بود؟ اون عکس کارتی بود که روش عدد داشت. خب چی باید ازش بگیم؟ یعنی به عنوان یک کامپوننتی که قراره وضعیت شاپینگ کارت رو نمایش بده چی باید بگیم؟ تعدادشو دیگه، آیتم هاشو، همه اینا رو میتونم سوا بگیرم، یا اینکه همه رو یه پکیج می‌ذارم به نام کارت، یا آبجکتی به نام کارت بگیرم و رو نمایش بدم. خیلی راحت. پس میگم که یک کارت به عنوان ورودی میگیرد، یک کارت میگیره، حالا اون رو نمایشش میده. میام توی کدش، بیام همون از Angularjs 2 اون تیکه کدش رو کپی پیست کنم. کجا بود؟ این. ببینید یه طریق A بود که روش آیکون داشت و اینجا cart.len رو نمایش میداد. من اینجا به جای cart.len باید بنویسم cart.len. خب این اتریبیوت ها فعلا الکیه دیگه، فعلا ازش استفاده نمی‌کنیم. اینو برای این گذاشته بودم که زمانی که روش کلیک می‌کنم اون موداله بره باز بشه، ولی فعلا اصلا مودالی ندارم که این بخواد باز بشه. تا اینجا خوبه؟ حالا توی صفحه توی فایل ایندکس یه ریجن میسازم فعلا برای نویگیشن ds navbar ds navbar مهم نیست، فقط از دایرکتیو از کامپوننتش استفاده میکنم. توی کامپوننت خب ظاهر صفحه‌مون یکم بد میشه. پس شاپینگ کارت رو میدم اون بالا نمایش بده، یه HR زیرش بکشه. انتظار دارم الان اون بالای شاپینگ کارت باشه. اما خب میدونید که این یه دونه کارت از ما میخواد و فعلا هیچ آبجکتی بهش ندادیم، پس اصلا نمیتونه کار بکنه. کارت رو از کجا بیاریم؟ بعد برم تو کنترلر یه چیزی به نام کارت بزنم. ولی یادتونه کدی که در مورد کارت نوشته بودیم رو، کدی که در مورد کارت نوشته بودیم اینا بود که add to cart داشتیم. این add to cart یه چکی میکردیم که اگه وجود داشت برو کانتش رو زیاد بکن، اگه وجود نداشت بیای کار دیگه بکن. خب حالا اینا رو به جای که تو کنترلرمون بنویسیم و کنترلرمون رو شلوغ بکنیم و از طرفی شاید من یه جای دیگه هم خواستم شاپینگ کارت رو نشون بدم، این تیپی کدا رو برمی‌دارم کجا می‌نویسم؟ توی یه سرویس می‌نویسم. مرسی. پس الان توی سرویس ها یه سرویسی تعریف میکنم، اسمشو میذارم cart.service.js.
factory cart. قبلا اسمش رو میذاشتم cart svc و یه سرویس فانکشنش رو بیرون می‌نویسم. فانکشن سرویس return یه آبجکتی، همون کدی که قبلا نوشته بودم و میخوام کپی پیست بکنم بیارم این ور، میخوام ریفکتورش کنم اولا. پس اینو میکنم، نه این کدی که قبلا نوشته بودیم رو میکنم میذارم اینجا. قبلا برای کارت یه آرایه تعریف کرده بودم، اینجا هم همین کارو میکنم. ور کارت برابر یه آرایه خالی. این کارت چون باید در دسترس بقیه باشه، خود اون آبجکت کارت هم ریترنش میکنم. آبجکت کارت رو ریترن میکنم که اون کنترلر یا هر کسی که میخواد ازش استفاده کنه اینو بتونه ازش استفاده کنه. حالا دوست داره بده به کامپوننت شاپینگ کارت که نمایش دهندشه، یا اینکه بخواد هر جا ازش استفاده بکنه. یه متد ادم داره که پروداکت میگیره، یه متد ریموو هم داره که کارت آیتم میگیره دیگه. آیتم برای اد کردن قبلا کدش رو نوشتم، این اد تو کارت. اینجا از لودش استفاده نکردم. این لودش نیست، این فایندش کدش سخته، دوستش ندارم. میخوام بگم که اینو برای اضافهش بکنه به کارت. پس میگم که اگر لودش دات، حالا این لودش دات یادتونه گفتم کد بدیه دیگه، چرا دارم از یک آبجکت گلوبال استفاده میکنم؟ بهتره برید لودش رو تبدیلش بکنید به سرویسش رو اینجا اینجکت بکنید. خب شما میدونید که این کار رو باید انجام بدید، من دیگه نمیخوام وقت کلاس رو بگیرم بابت این قضیه، قبلا انجامش دادم. میتونم برام الان سرویسی بسازم برای لودش، اون رو توی دیپندنسی ها این بالا بگیرمش. شما این کار رو انجام بدید برام. دات has میگم اگه توی کارت دات، نه این کدی که من نوشتم درسته فکر میکنم. ببینم کدمو، نه این اصلا لودش نیست، این آندرسکوره، بیداته. خیلی خوب، میگم اگه توی کارت آبجکتی رو پیدا کردی که گفتم اگه داخل کارت آبجکتی رو پیدا کردی که پروداکت آیدیش برابر این پروداکت آیدی بود، اون موقع lodash.first توی کارت بگذارمش چه متغیر بر آیتم یه بار سرچش بکنم. میگم اگه آیتم وجود داشت، آیتم دات کانتش زیاد بشه، در غیر این صورت
کارت دات پوش یه آبجکتی که پروداکتش برابر پروداکتی که گرفتیم و کانتش برابر 1. چه نوشتم؟ گفتم که اگه توی کارت بود اضافهش بکن، اگه نبود اگه بود اضافه بکن کانتش رو، اگه نبود اضافهش بکن به توی کارت. و برای ریمووش هم می‌نویسم remove از کارت خود کارت آیتمی که گرفتیم. خب همین یه سرویس نوشتم، حالا امیدوارم درست کار بکنه. یه سرویسی نوشتم که وظیفه مدیریت کردن کارت داره. حالا احتمالاً جلوتر قراره براش یه متد سیو هم بنویسم که این سیوش چیکار میکنه؟ سیو تو سرور میکنه دیگه، یعنی اینکه میره یه ریکوست ایجکس میفرسته، اطلاعات کارت رو میفرسته به سمت سرور تا اونور اینسرت بشه. ببینید مثلا یه سرویس کارت دارم که همه کارهای مربوط به کارت رو میتونه انجام بده. چرا همونجا نمی‌کنیم کجا؟ اگه مثلا همون لحظه که اگه دوست دارید بیزینستون طوری بنویسید که هر وقت اد میشه تو سرور هم بنویسید، اونجا هم میتونید برید صدا بکنید. من الان دارم بچ آپدیت میکنم، یعنی اول کلایم سایت دارم کارا رو انجام میدم، آخر سر یهو هم برام آپدیت کنم. خب پس توی سرویسز بچ می‌کنیم سرعتش بیشتره؟ خیلی کمه، دیتاش خیلی کمه، در مورد سبد خرید خیلی کمه. سرعتش رو در کل یه بار دیتا بس میشیم همه این کارا رو انجام میدیم، ولی یکی دو تا سه تا 10 تا اونقدر فرقی نمیکنه وقتی کارو بچ می‌کنید انجام بدید. پس بیام توی سرویس هم الان پروداکت سرویس که نه کارت سرویس هم توی سرویس هم اضافه میکنم. حالا این از من یه کارت لازم داره، از من یه کارت میخواد بگیره، پس میگم home dot cart و توی کنترلرم می‌نویسم vm.cart، اینجا سرویس کارت رو میگیرم برابر بشه با cart.cart. چرا؟ چون توی کارت سرویس اسمش کارته، یه متغیر کارت هم داره ریترن میکنه. اوکی؟ صفحه رو رفرش بکنم، مثلا اینجا یه کارت با تعداد 0 هست. انتظار دارم زمانی که روی دکمه اد دارم کلیک میکنم باید دارم یه کدی بنویسم که اون سرویسه بره تعدادش بیشتر بشه، یعنی واقعا تو اون آرایه اضافه بشه و اون کارتون بالا هم بدون بیشتر بشه. استراحت بکنید برمیگردید ادامه‌شو بکنید.